بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، بیننده های خوب شبکه جهانی آریانا، آریانا نیوز و وطندارا و عزیزای ما، کمیل عزه سر جلوه موتره خود شیشتن یا سر جلوه موتره خود شیشتن، در هر مسیری که در حرکت هستن، انشالله که به مقصد جای بسیار همتو به شکل خوبش برسید، بدون کدام خطر و بدون کدام موانع و مشکل. یک چیز است که دم دریوری کمک با حوصله باشین. در غیر از او، حالا خب شهر کابل نام خدا بیروبارک زیاد است، موتر زیاد است، بدون از اینکه فکر آدم شوه یا نشوه، حتما در یک بغل کمک در کمی خورا. خب خوبترش این است که باز شما با حوصله باشین، نه که بیادر سر طبقش از موتر چیزی که از همی 32 دندانت برآمد بیادر یک سره به نفر بگو. همین یک روز دیگه یک کسی گفت بیرون از افغانستان وقتی یک حادثه میشه، از موتر که پایین میشن، در لحظات آغازین حادثه اول یکی دیگه خدا بغل میگیرن، میگن شکر که بخیر تیر شد. اینجا دیگه خوب اول یکی دیگه ما را استقبال میکنیم یک رقم دیگه، باز بعد از او بیادر دعوای ما سره یکی تو ملامت است یا ملامت است. خب هر صورت با حوصله بودن خیلی خوب است در زندگی. با این گزارش ما خوش آمدین. یک تغییر خیلی خوب آمده که می خواهیم بر شما بگویم. تقریبا 100 متر از چهارراهی سرک 15 یا چهارراهی 15 سرک 15 یا چهارراهی وزیر محمد اکبر خان برتون بگویم، 100 متر فاصله دارم و این سرک است که سرک اول شیرپور وصل شده در این سرک و اون قسمت که ختم این سرک از این قسمت باش که اونجا مترکی کار میکنه سرک میکنن به او خاطر که بازقیر شوه، مستقیم به سرک اول شیرپور رفته این سرک. بعد از چندین سال در زمان این حکومت که فعلا در افغانستان حاکم است اینجا را تغییر دادن. سابق در اینجا موانع ها بود، خانه ها بود، خانه های شخصیت های سیاسی ما بود در اینجا. در گذشته کاملا موانع های استنادی در اینجا زیاد بود، ولی فعلا خواستن که این سرک باز شود برای مردم شهر ما که مردم های عادی حتی میتونن که از این سرک عبور و مرور بکنن. ای که تازه در این صبح وقت متوجه شدم، در اینجا خواستم بر شما گزارش داشته باشم و در اونجا موترا لودرا است، اسکاواتورا است، عملا اینجا کار میکنن. همراه مسئول گپ بزنیم. سلام، صبح خیر، چی حال دارین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ زنده باشین. یک معرفی بکنین خود هستین. انجینر چکزای کارمند بخش سرکسازی شهرولای کابل، عامر پروژه که شما تشریف آوردین. سلامت بخیر باشین. بیا یکم تو قصه کده یک ذره بیشتر بریم که در اینجا خانه ها رم دیدم پیشتر. این سرک چه زمان تصمیم گرفته شد که باید این سرک باز شوه، معانی های استنادیش برداشته شوه، برای مردم باز شوه ای سرک یا ایجاده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سرک مذکور خو در پلانای سابق شهرولای کابل، از پلانای سابق شهرولای کابل بود. خو متاسفانه که اینجا می مقامات امو زمان اجازه کار نمی دادن و سرک مسدود بود توسط موانای کانکریتی. چند دانه خانام در مسیر از این سرک بودن که اینا ممانعت میکردن و مانع احداث از این سرک میشدن. بالاخره با آمدن حکومت جدید امارت اسلامی افغانستان، شهرولای کابل توانست که این سرک هم این خانه‌ای که در مسیر سرک بود با همکاری ریاست استملاک تخریب شدن، موانع را جمع کردیم و می خواهیم بخیر که این سرک به صورت اساسی اسفلت کنیم که همی از ازدحام ترافیکی کاسته شود. قربانتان، بسیار زیاد تشکر. پیشتر هم گفتم از چهارراهی وزیر محمد اکبر خان که مستقیم به طرف شیرپور بوری سرک سابق مسدود بود و دیگه در نفش سرک شرکت یک نمایندگی شرکت مخابراتی افغان بیسیم است در نفش سرک که بیشتر برای شما معلوم شود. و کسایی که در شیرپور رفت آمد میکنه مطمئنا نگه که این سرک را دیده بودن در گذشته که مسدود بود. خب این سرک همی طولی چقدر میه و
تصمیم بری است دیگه به خیر که خیر شوه یا فعلا صرف همتو آوارکاری اول میکنین یا پرش میکنین چی رقم؟ سرک مذکور از چارایی سرک 15 وزیر اکبر خان شروع شده و به سرک اول شیرپور وصل میشه. طول از این پروژه 391 متر است، برزای متفاوت 22.5 متر و 20 متر و قرار است که به صورت اساسی اسفالت شوه، پیاده روایش انترلاک کار میشد، دو طرف آب روای کناری هم داره و انشالله تا آخر فصل کاری کارش تکمیل میشه بخیر. بخیر باشین، یعنی که پیش از زمستان دیگه این سرک کاملا قیر خواهد شد؟ بله بله انشالله، نظر بمیز که چوله که ساختیم باید قبل از فصل کاری کارش تکمیل شود. بخیر باشین. یک چیزی را که ما دیدم که در او قسمت امی قیر سابقه را که میکنن همو کرشی که هست، همو قیر سابقه که به کار رفته بوده در او زمان خیلی محکم است. شما شاید از او کرده محکمتر، یعنی به شکل خوبتر قیر خواهد شد یا ای که نسبی چی گونه؟ ما پیشتر دیدم واقعا، شاید خود دارم تایید بکنین که خو این سرک به طول 100 متر ازی قبلا کانکریت ریزی شده بود، ولی متاسفانه به مرور زمان این کانکریت های ازی تمامش از بین رفتن و شاریده و قابل ترمیم نمی باشد. به می اساس نظر به می دیزاین جدیدی که بر ما دادن، ما دیگه باید مکمل می سرک کندنکاری و از نو ایره بدنسازی و بالاخره اسفالتش کنیم به صورت اساسی. البته سلامت. در شیرپور تنها همی سرک پلان است که باید دوباره قیر شوه، قیر سابقش از بین برده شوه که قابل ترمیم هم نیست، یا تنها همی سرک که از سرک از چارایی وزیر محمد اکبر خان مستقیم است تا اول شیرپور سرک اول شوه؟ قرار امی اطلاعی که ما داریم و اسناد تکنیکی که برای ما از بخش دیزاین ما مواصلات ورزیده، در پولی از این سرک یک سرک دیگه شما میبینین از بانگ غزلفر شروع میشه و میره همتو در سونی تپه وزیر اکبر خان و اونجا یک سرک به نام جمهوریت از نو ساخته شده، تانگ تیل احمدیار در اونجا وصل میشه. این سرک هم در پلان است که ما با این پروژه را که تکمیل کردیم با تعقیبش این پروژه بعدی ماست که ایرام شروع میکنیم کارش. سلامت. اینی قسمت خیر نظر به ای که گفتین از طرف سرک میای، از طرف دو فروشگاه بزرگ کسی اینجا یک بانک خصوصی هم است که پیشتر برادر ما نام گرفتن، اینجا دیگه قرار است یک چارایی ساخته شوه؟ بله اینجا یک چارایی در نظر است، یک چارایی ساخته میشه بعد از چارایی وزیر محمد اکبر خان. از چاره وزیر اکبر خان به طول 120 متر پیش می باز اینجا امی قسمتی است که تقاطع میکنه می هر دو سرک جدید و اینجا یک چاره انترسکشن در پلان است و انشاءالله ساخته میشه. بخیر باشین. یک سرکش میره به طرف تپه وزیر محمد اکبر خان. تپه وزیر اکبر خان میره از بغل تپه به تانگ تیل احمدیار وصل میشه. خب آمدیم روی یک موضوع بسیار اساسی. در گذشته ها که جای مثلا در نقشه نمی بود که در حساب نقشه قانونی می آمد، باز خانه هایشان چپه می کردن، جای دیگه برشان خانه می دادن. اما در اینی مسیر من پیشتر متوجه شدم، می ربونی اینی خانه هایی که جا ساخته شده بود شاید از خیلی وقت پیش از این خانه در اینجا در شیرپور، اما این کار تخریب شده. باز برازیا خانه در نظر گرفتن، از این شما خبر دارین؟ شاید شما بخش سرکسازی هستین از بخش سرکسازی، ولی شاید خبر داشته باشه. خب قرار معلوماتی که ما داریم برازیا دوباره یعنی در بدل زمینشان یک مقدار پول در نظر گرفته شده و پول بر حساب هر فی متر مربع برازیا پیسه میده برشان در بدل زمینشان. یعنی که اتا نیست که اگر خانه کسی چپه شده و بی خانه و بیروز نشدن، شکر خدا. اینه که اون مقدار پول ده که در نظر گرفتن بالاخره دیگه همون میتونه که یک جای دیگه حداقل شوه، یا نه یک پول بسیار ناچیز است چطور؟ خب قرار معلومات خوب است، نظر به فی متر مربعی که در برشان در نظر گرفته خوب است، قیمت بد نیست.
بخیر باشه. بسیار تشکر. یک چیز دیگه هم که خانه‌هایی که در چهار دو بغل است سرک قیر میشه دیگه، شاید اونها قیمتایشان یک ذره بلند نام بره دیگه. خب ترش همین سرک قیر شوه دیگه، باز بسیار خوبیای دیگه هم در پالش پیدا میشه. واضح است دیگه اخی سرک بند بوده که حالا فعلا راه عمومی میشه. این خانه ها ارزشش یعنی یک برده بالا میره. اینا میخوانم که کلش نرفته، کمش رفته، هم یک مقدار پول به دست میارن، هم دیگه خانهایشان ارزش بالا پیدا میکنن. میشه اینجا ساختمان های تجارتی ایداز آباد کنن و استفاده کنن از پیش. این پروژه ادامه خواهد داشت در این چهار دو بغل یا در مناطق دیگه چطور؟ خب پلانی که پیش ما هست اینمی دو سرک هست که می یک سرکی که 391 متر است و به ترخیب ازی این سرک سون تپه وزیرک برخان میره و پلان های دیگه هم اینه تو مستقیم اینه می سرک مستقیم میره اینی دروازه ورداشته می شده این موانی هست که موانی هست کلش جمعواری می شه بخیر دیگه دو سه چند دانه خانه است در این مسیر هم وام تخریب می شن. بسیار زیاد تشکر انجینر صاحب. کدام گفتنی اگر پیام بر مردم داریم؟ پیام ما بر مردم همی است که در با شاروالی کابل همکار باشن، همی پیاده روا، سرکا، جویچا یا را آلوده نسازن و در پاکاریش همکاری کنن امرای شاروالی و در قسمت ایداز سرک همچنان مزایمت نکنن، همکار باشن که همی سرکا بخیر زود جور شوه و ازدهام ترافیکی از شار کابل برطرف شد. بسیار تشکر. تشکر از شما. قربانتان. تشکر از شما هم که تا این لحظه بیننده گزارش شما بودین. باور بکنین وقت بازسازی یا هم اقدامای نیک را از طرف شاروالی کابل در این اواخر که میبینم وزن میگیرم. خیلی خوشحال میشم. میفهمین به فکر چی رفتم برای یک لحظه؟ به فکر از این رفتم که یک زمان اگر یادتان باشه که یک مریض میداشتیم در موتر، وقت سرک بند میشد داخل کوچه میرفتیم که سرک داخل کوچه هم بند است، چقدر سر ما و شما تاثیر بد میکرد. یا مثلا عجله میداشتیم به خاطر یک کار، به خاطر یک بار، به خاطر یک بسیاری وقتا برای خاطر انترویو که در یک جای میرفتیم که امتحان میداشتیم، باز دیگه از خواهد کوچه در تاکسی میرفتیم، کوچه هم بند، بخصوص شیرپور. و این حال دیگه دلکتان جمع باشه، این یکی دو سرک ایجا چاره ای هم نو ساخته میشه در اینجا و مقبول هم میشه این منطقه شیرپور سرک اولش و در پهلویش دلک ما جمع سرک آواز دل بیغم برو بیخی بیغمی. خب بسیار زیاد تشکر از شما که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین، با امید از اینکه کل شهر ما همونطور هر جایش موانع استنادی نباشه و مردم به شکل بسیار آرام، بسیار با سهولت بتونن از بین کوچا عبور و مرور بکنن. در حال حاضرم شما و استودیوی صبح و زندگی.